اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آگاه باشین عزیزان من از مسائل روسخو، از مسائل منطقه، از مسائل همسایه ها که چی در حالات تبدیل میشه و در حال تغییر هسته و ما در مختلف ویدیوهای گفتم یک جنگ بسیار خطرناک در این منطقه شروع شدنی هسته و ما باید مواظب باشی از سیالدری ها و از فضول خرچی ها و از غرزدو و از پیسه را مانند آو خرج کدو از نمو باید پرهیز کنی و طرف آینده باید بسیار متوجه باشی که سیاسی آگاهی برای رشد جوانهای ما هم از لحاظ دنیا ضروری هست، هم از لحاظ آخرتی که به این جیبهای حق را بفهمی، جیبهای باطل را بفهمی و بعضی که من سوشل میدیا میگن بعضی از افرادها را بسیار متعصب نظر مایه، بسیار تنگ نظر یعنی معلوم میشه و اینا امو جیبهای باطل را یا جیبهای حق را متوجه نشدن یا بس متوجه شدن رفتن در جیبهای باطل در بغل چی ششتن. امروز که میخوایم یک نوع دیولپمنت که صورت گرفته و او بسیار خطرناک است و یعنی تاثیرگذاری اسرائیل در منی ازبکستان است و خبرها ایرموگه که ازبکستان سفیر اسرائیل در منی ازبکستان مایا و باقاعده کدی کلانهای زنا گپ میزنه و اینها را مگمو الکتریسیتی شموره میخواهید ترقی بیدیشی را و پیش ببریشی را و دیگه مسائل ملکی مفادات شموره و دنیوی و تکنولوژی شمور ما میخواهی که ادوانس کنی و بس اینها از این طریق میخواهی که دمنی ازبکستان مانندی که فلسطین اینها جای کردن خودخورا دمنی ازبکستان هم خودخور جای کنه و بسیاری از این سرمایه‌دارهای خورا درو از این طریقه درو دعوت میده که والله والعالم که آینده چی دمنی ازبکستان قرار بگیره و حتما یک چیزی که مسلم است و که از طریق ازبکستان این هم میخواد دوباره مشکلات برای ایران که است ایجاد کنه و از دیگر طرف اگر توخ کنید دمنی بدخشان داعش آیسیس که است بسیار زیاد اکتیو شده و بسیار مسائل ها در برای حکومت طالبان جور کرده رهی است و پلان امیتر معلوم میشه و منصوبه امیتر معلوم میشه از طرف اروپی ممالک و امریکا که طالبان حکومت بسیار زودی ختم شونه و از او بعد داعش را اینجی مانند سوریه ولی بسیار مضبوط کنه و ای داعش مشکلات ایجاد کنه برای ایران که رزिस्टेंस کلان است در مقابل اروپی ممالک و امریکا و اسرائیل. از اون طرف چین را هم زیاد کست یعنی دیستراب کنه، روس را هم دیستراب کنه، لذا داعش آینده دمنی افغانستان که تزیهار گوش منی قطعی است مگر که اگو پلانینگ دیگه اینا از او بعد در نظر داشته باشه. لذا زنی من مو باید آگاه شونی، یعنی دشمن خور باید بشناسی در منطقه چی سیاست ها در رونما میشه و چی مشکلات در ایجاد میشه، کی است کی بکینی است اونها را ما جبهه شرکت باید بفهمی یا ایر بگم جبهه حق را و جبهه باطل را باید ما شما متوجه شونی. بعضیا متاسفانه در منیل هم در روت سیاست چی محدود هست و آینده ای که بسیار مشکلات آمدنی است او را متوجه نیست، چنان که بسیاری از اسلامی ممالک متوجه نیست. خدا ما را عقل و شعور بده. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.